پسرش را نجات دهد یا بیمار را، انتخابی سخت و دردناک یک مادر. نادیا یارشنکو طبیب انستزیولوگ و یا مدهوش کننده است. وقتی جراحی سری بالین بیماری بود که خانه‌اش در دنیپر در نتیجه ضربه هوایی نیروهای روسیه ویران شد. پسرش هم در خانه تنها بود. من در آشپزخانه در آنجا می نشستم که خانه فرو رفت. فقط یک جرقه سخت یادم هست و شیشه پاره ها بر رویم پریدند. دود خاکی زیاد بود. در اولین دقیقه های فوجیه او به من زنگ زد. داد میزد که شیشه ها ریخت و درها شکست و او از دود زیاد چیزی را نمی بیند. حتی نفس گرفته نمی تواند. نادیا میگوید انتخاب بین ماندن با بیمار و شتافتن برای نجات فرزند بسیار جانگداز بود. در همین لحظه به او مربی گوشتی پسرش زنگ زد. من از او پرسیدم در خانه ای؟ گفت نه. پرسیدم راستیسلاو چی؟ گفت در خانه است. پاره های شیشه و آرماتور و بتون به هر طرف می پرید. در طبقه اول مرکز طبی و مغازه بود. ماشین های نزد بینا به ترکیدن شروع کردند. دودی غلیظ سیاه بلند شد. فرش خانه ها فرو رفت. من می دانستم که راستیسلاو آنجاست. نمی دانستم چگونه او را بیرون بیارم. از پیشتاق تیرزه و پنجره آن داشته بالا رفتم. وقتی مادر و کودک را آنجا دیدم دیگر نمی توانستم آنها را گذاشته بالا روم. یوری به مادر و فرزندی درمانده‌اش کمک کرده، سپس برای یافتن راستیسلاو برگشته است. من به اتاق نشیمن وارد شدم چون تیرزه شکسته بود. به کریدور دویدم که پر از دود بود چون دودی ماشین های سوخته به آنجا می اومد. خاک و گرد آلوده به بتون همه جا را فرا گرفته بود. یادم هست که راستیسلاو به سمت زینه پایه ها می خزید. دیوارها چپه شده بود و جای خالی در بین مانده بود و من راستیسلاو را از آنجا بیرون کشیدم. نادیا میگوید ضربه های هوایی روسیه نه تنها خانه ها را نابود کرد بلکه تقدیر انسان ها را سوخت. نه تنها خانه ویران شد، زندگی از دست رفت، تقدیرها نابود شد. من تا حال این را فهمیده و درک کرده نمی توانم. نادیا و راستیسلاو حالا در خانه دوستانشان زندگی میکنند و میگویند که شهر دنیپر را ترک کردنی نیستند.